آن خواجه را در کوی ما در گل فرو رفته است پا. با تو بگویم حال او برخوان اذا جاء القضا. جباروار و زفت او دامن کشان می رفت او. تسخر کنان بر عاشقان بازیچه دیده عشق را. بس مرغ پران بر هوا از دام ها فرد و جدا. می آید از قبض قضا بر پر او تیر بلا. ای خواجه سرمستک شدی بر عاشقان خنبک زدی. مست خداوندی خود کشتی گرفتی با خدا. بر آسمان ها برده سر و سرنوشت او بی خبر. همیان او پرسیم و زر گوشش پر از طال بقا. از بوسه ها بر دست او و سجده ها بر پای او. وز لورکند شاعران وز دمدم هر ژاژخا. باشد کرم را آفتی کان کبر آرد در فتی. از وهم بیمارش کند در چاپلوسی هر گدا. بنهد درم ها در کرم او نافریدست آن درم. از مال و ملک دیگری مردی کجا باشد سخا. فرعون و شدادی شده خیکی پر از بادی شده. موری بده ماری شده وان مار گشته اژدها. عشق از سر قدوسی همچون عصای موسی. کو اژدها را می خورد چون افکند موسی عصا. بر خواجه روگ زمین بگشاد از گردون کمین. تیری زدش که زخم او همچون کمانی شد دوتا. در رو فتاد او آن زمان از ضربت زخم گران. خرخر کنان چون صرعیان در غرغر مرگ و فنا. رسوا شده عریان شده دشمن بر او گریان شده. خویشان او نوحه کنان بر وی چو اصحاب عزا. فرعون نمرودی بده انی انا الله می زده. اشکسته گرزن آمده در یارب و در ربنا. او زعفرانی کرده رو زخمی نه بر اندام او. جز غمزه غمازه ای شکر لبی شیرین لقا. تیرش عجب تر یا کمان چشمش تهی تر یا دهان. او بی وفاتر یا جهان او محتجب تر یا هما. اکنون بگویم سر جان در امتحان عاشقان. از قفل و زنجیر نهان هین گوش ها را برگشا. کی برگشایی گوش را کو گوش بر مدهوش را. مخلص نباشد هوش را جز یفعل الله ما یشا. این خواجه با خرخشه شد پرشکسته چون پشه. نالان ز عشق عایشه کابیض عینی من بکا. انا هلکنا بعدکم یا ویلنا من بعدکم. مقت الحیات فقدکم عودوا الینا بالرضا. العقل فیکم مرتهن هل من صدا یشفی الحزن. والقلب منکم ممتحن فی وسط نیران النوا. ای خواجه با دست و پا پایت شکسته است از قضا. دلها شکستی تو بسی بر پای تو آمد جزا. این از عنایت ها شمر کز کوی عشق آمد ضرر. عشق مجازی را گذر بر عشق حق است انتها. غازی به دست پور خود شمشیر چوبین می دهد تا او در آن استا شود شمشیر گیرد در غزا. عشقی که بر انسان بود شمشیر چوبین آن بود. آن عشق با رحمان شود چون آخر آید ابتلا. عشق زلیخا ابتدا بر یوسف آمد سالها. شد آخر آن عشق خدا می کرد بر یوسف قفا. بگریخت او یوسف به پیش زد دست در پیراهنش. بدریده شد از جذب او برعکس حال ابتدا. گفتش قصاص پیرهن بردم ز تو امروز من.
گفتا بسی زینها کند تقلیب عشق کبریا. مطلوب را طالب کند مغلوب را غالب کند. ای بس دعاگو را که حق کرد از کرم قبل دعا. باریک شد اینجا سخن دم می نگنجد در دهن. من مغلطه خواهم زدن اینجا روا باشد دغا. او می زند من کیستم من صورتم خاکیستم. رمال بر خاکی زند نقش صوابی یا خطا. این را رها کن خواجه را بنگر که می گوید مرا. عشق آتش اندر ریش زد ما را رها کردی چرا. ای خواجه صاحب قدم گر رفتم اینک آمدم. تا من در این آخر زمان حال تو گویم برملا. آخر چه گوید غره ای جز ز آفتابی ذره ای. از بحر قلزم قطره ای زین بی نهایت ماجرا. چون قطره ای بنمایدت باقیش معلوم آیدت. ز انبار کف گندمی عرضه کنند اندر شرا. کفی چو دیدی باقیش نادیده خود می دانیش. دانیش و دانی چون شود چون باز گردد ز آسیا. هستی تو انبار کهن دستی در این انبار کن. بنگر چگونه گندمی وانگه به طاحون بر هلا. هست آن جهان چون آسیا هست آن جهان چون خرمنی. آنجا همین خواهی بدن گر گندمی گر لوبیا. روتر که این گو ای مصر آن خواجه را بین منتظر. کو نیم کاره می کند تعجیل می گوید صلا. ای خواجه تو چونی بگو خسته در این پرفتنه کو. در خاک و خون افتاده ای بیچاره وار و مبتلا. گفت الغیاث ای مسلمین دلها نگه دارید هین. شد ریخته خود خون من تا این نباشد بر شما. من عاشقان را در تبش بسیار کردم سرزنش. با سینه پرغل و غش بسیار گفتم ناسزا. ویل لکل همزه بهر زبان بد بود. هماز را لماز را جز چاشنی نبود دوا. کی آن دهان مردم است سوراخ مار و کژدم است. کهگل در آن سوراخ زن کزدم منه بر اقربا. در عشق ترک کام کن ترک حبوب و دام کن. مر سنگ را زر نام کن شکر لقب نه بر جفا.